اگه دنبال یه میان وعده سالم و در عین حال خوشمزه‌ای، کیک اوتمیل رو از دست نده. با اکوکوک همراه باشید. 2 پیمانه جو 2 سر پرک، 2 عدد تخم مرغ، نصف پیمانه شیر کمچرب، 2 عدد موز پوره شده، 2.5 قاشق غذاخوری کره بادام زمینی، 1 قاشق چایخوری دارچین، نصف قاشق غذاخوری بیکینگ پودر، نصف قاشق چایخوری وانیل، کمی نمک. همه رو داخل یک کاسه بریزید و خوب مخلوط کنید. مواد رو داخل ظرف مناسب فر بریزید و صاف کنید. میتونید ظرف رو با کره بادام زمینی چرب و با آرد جو 2 سر آرد پاشی کنید. روش موز اسلایس شده، چند برش توت فرنگی، شکلات چیپسی بریزید. 30 دقیقه داخل فر از پیش گرم شده با دمای 180 درجه بذارید تا بپزه. بفرمایید حاضره. این کیک رو برای صبحونه یا میان وعده میل کنید که به مدت طولانی سیر نگهتون میداره. نوش جان. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدئومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدئوهای جدیدمون با خبر بشید. ما همیشه منتظر نظرات خوب شما عزیزان در کامنت ها هستیم.